چند تا سواری میبری فلان کوچه؟ 18 تا. 18 تا. بله. 18 تا یا 18 تا؟ 18 تا. 18 تا. 18 تا. چقدر وقت از اینجا هستی؟ کم نشه بسیم یک 52 سال. 52 سال. نام خدا 22 سال از اون رو ما میکرد از یا 75 ساله هستم خودم. سایه را گیر کردیم. سایه را گیر کردیم سایه. بخیر باشید. ماه مبارک رمضان یه شوا تا به صبح دکانا واز می بود. حال او شور بازار نمانده سید. او لذت سابقه را از کمک و کمی و کاستی پیدا کرده. بگو شعر واره کار میکنم. شعر واره کار میکنم. بدر بگو در قصه شرق و غرب نیستم حلال پیدا میکنم. به نام خداوند یکتا، هموطنای عزیز، بیننده های خوب آریانا نیوز و در کنارش علاقمندان خاص گزارشات اجتماعی ما در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا. سلام، وقتتان بخیر. خداوند سپاسگزار هستیم، شکرگزار هستیم که باز هم در خدمت شما هستیم در یکی از گزارشات ویژه دیگر از یک بخش کابل زیبا و به سلسله گزارشاتی که از مناطق مختلف کابل برای شما ساختیم. تشکر از اینکه همیشه گزارش ما را میبینید. تشکر از اینکه کامنت میکنید. خداوند هزار بار شکر که شما هستین که باز ما برای شما گزارش آماده میسازیم. اگر شما نباشید ما برای کی گزارش آماده میسازیم؟ برای خود ما خود نمیشه. شما هستین که برای شما گزارش میسازیم. تشکر، قربان دستایتان که همیشه کامنت میکنین. خداوند شکرگزار هستیم که باز هم در خدمت شما هستیم و امروز هم آمدیم به شهر کونه کابل یا شهر کونه کابل که مربوط ناحیه اول شهر کابل میشه. خانه های گلی، مردم اصیل کابلی، مردم های سابق. خلاصه چه قسم تعریف بکنم دیگه، هر قدر تعریف کنم کم است. مردمایی که همیشه دست خیر داشتن، محبت بود، صمیمیت بود، دوست داشتن بود و هزاران گپ خوب دیگر. اینجا که ایستاده هستم، این سرک به طرف بالاحصار، به طرف چمن حضوری، به طرف تانگ لوگر، به طرف دروازه لاهوری این سرک رفته. در اونو قسمت که شما اونو موتر سفید میبینین، در اون قسمت اونجا کوچه آهنگری است. از کوچه آهنگری هم بر شما گزارش داشتیم به طرف دروازه لاهوری گفتن. و این طرف هم که است کوچه خرابات است. امروز میخواییم که از این سرک شوربازار بر شما گزارش داشته باشیم تا پیش خود سنگ تراشی که کوچه علیرضا خان است. این طرفاش بر شما تصویر هم شامل کوچه علیرضا خان، در امثال هندوها و اما قسم کوچه شوربازار در اون قسمت بودی برای فروشی ها که است. بعد هم قسم میره به طرف باغ علی مردان و باغ قاضی اگه اشتباه نکنم و کوچه عاشقان عارفان هم در این سرک است. اما ما تا خود سنگ تراشی بر شما گزارش می داشته باشیم. قبل از اون کوچه خرابات هم اگه در موردش معلومات داره ما زیاد صحبت نمی کنم. اما این کوچه خرابات یک همینجا ببینیم کس را پیدا میکنیم، باز بعدش هم میریم به طرف خود کوچه شوربازار. این خود سرکش است. تا همونجا از این مسیر بر شما گزارش می داشته باشیم. کوچه خرابات یکی از کوچه هایی است که 150 سال قدامت تاریخی داره. زمان هنرمندای عزیز ما، استادان موسیقی افغانستان از کشور هندوستان به افغانستان میان، ابتدا میرن به بالاحصار کابل مسکن گزین میشن. بعدش هم میاین به اینمی کوچه که سر میبینین، به اینمی کوچه مسکن گزین میشن و اینمی کوچه را به نام کوچه خرابات نامگذاری میکنن که تا به امروز به نام کوچه خرابات مشهور است و مردم مشناسش. استاد سرهنگ، استاد رحیم بخش، استادان بزرگوار موسیقی افغانستان در اینمی کوچه بودن. این کوچه بسیار گپ ها داره، نمیشه که اینجا خلاصش بکنیم. اما یک چند قدم میزنم، اگر کس را پیدا کردم امروز یک چند کلمه از خاطرات اینجا هم تازه شود، بعد هم میریم به طرف شوربازار. آقا سلام،
چال داری؟ صد خوب است؟ شما خوب هستین؟ جانک جور است؟ شد فضل خدا شما جای خوب ما هستین؟ صحیح است که اینجا قصه بکنیم. این اینه قسمت قصه بکنیم. وقت داری یک چند دقیقه مزاحمت نشیم؟ نه خدا نکنه. بخیر باشی. اول خود معرفی کو برای ما. اسم ما سرور پاشیده خواجه خردک خرابات هستم. خواجه خردک جایی که استاد سراهنگ در اونموجه. همین سراهنگ استاد قاسم این بزرگا استاد اماهنگ استاد اینبغل استاد شهیدا استاد محمد هاشم اینا کلشون همینجا دمی منطقه زندگی کردن. از همینجا بودن همینجا برسی که شون شرایط آمد حالا همشون فوت شده و بعضش هم در منطقه دیگه هستن از بزرگا دیگه فعلا دیگه مال خرابات بچه‌هایشان ماندن نواسایشان ماندن. همینا مانده فعلا. خدا خیرت بده. خودت دمیجه زندگی میکنی؟ همین کوچه خرابات. بله خرابات. چند سال شدی زندگی میکنی یا هست تو بودت از همین کوچه خرابات؟ کوچه است بود ما زمینی است ما 67 سال عمرم است میشه در این کوچه زندگی میکنیم. همیشه به دنیا آمدی دیگه؟ به دنیا آمدیم ما بله. از کوچه خرابات 150 سال میشه دیگه؟ نه زیادتر میشه. زیادتر میشه؟ بله به خاطر اینکه یک جره داره به نام 14 ماسوم اولاده امام 12 امام است. خب ما هم 14 ماسوم میگیم اما اولاده 12 امام است. اولاده 14 ماسوم است که به نام امام کاظم و امام باقر بچه‌ش همینجا دفن دلیلشان در مجرد هست. دیگه این کوچه بسیار زیادتر است. از خاطرات تو وقت کم به ما بگو. هر کس که کوچه خرابات میگی نامش میگیری بسیار از صمیمی بودن، از محبت داشتن یکی دیگر، از صادق بودن و گپا حرف میزنن. یک کم از خاطر جوانی ها را در این کوچه تیر کردید. استادا بودن میگه ما بزرگا مختیم اونا زنده باشن ما اونا بیابیدیم و مردم خرابات بسیار مردم مظلوم بسیار مردم بی‌عاجز تماما مردم کابل مردم خرابات بسیار عاجز مردم بوده و این مردم همیشه با مردم آرزو داشت که خدا مردم به خوشی بده ما در خوشی‌هایشان سهم بگیریم. این مردم خرابات این آرزوش بینمی بود. دعا میکردن همیشه میگه خدا مردم آرام داشته باشه خوشی بده. و حال ببینید در خرابات ما کسی نمی‌دونه بچه‌های ماندن و حال کارشان بند است. فعلا کارشان بند است دیگه. فعلا چه تغییرات آمده در کوچه خرابات؟ کوچه خرابات یک تغییرات نیست. ما تا موسیقی که میرفتن یگان جای می نواختن اینجا بند است. تا ببینیم که خدای دولت آرام بسازه مردم آرام بسازه. اگر بازی بود شاید اجازه بشن بده. در غیر از دیگه حتما در جوانی ها و شب نشینی ها میرفتی دیگه؟ بله که سازا میشیدن مینواختن ما میرفتیم گوش میکردیم میشیدیم و این مردم که بودن موسیقی جاک بود هم دنات بود. شب تا صبح که در محفل میرفته مردم میدیدین هم دنات بود. حالی سازایی برآمدن که مردم های دیگه شوقیاتن ایشته درد زندان دیگه پاره از اینا برآمدن. از این مردم های ما بوده که سازا نواختی بسیار بلند داشتن و نواخت خواندنهای سرانگ ما شنیده باشیم تا این وقت شنیده باشیم شعرهای بسیار بالات بدل از حافظ صاحب و جامی صاحب از این مردم ها را یا میخواندن. اما من جان خراباتم جانان خراباتم شعر از شمس تبریزی است. شعر از شمس تبریزی بسیار مردم خاطره داره. بله و اصل قصه همی به یادت است که چطور امیر خوانده بود؟ والله تو استاد سراهنگ خوانده بود. سراهنگ خوانده بود. این کوچه خرابات یک کس به نام جانان نام داشت. امی برش یک گیلاس شیر آورد پیش مان گفت کی است؟ گفتن گفت جانان نام داره. گفت برو یک بیت بخون. با اون بیت در دو خوانه جان خراباتم جانان خراباتم. استاد بسیار یک آدمی بسیار عالم بود بسیار فهمیده آدم بود بسیار فقیر بود. در افغانستان برای مردم ما معلوم نمیشد. او در مملکت مثلا هندوستان بسیار شهرت زیاد داشت برای خوش داشتش و حتی در تاجیکستان هم که رفته یک کنسرتی دادن مردم از بسیار قدردانی کرده بودن. استادای ما کلش هم اومده بودن. استادای بس هم اومده بود، استاد دیدا هم اومده بود، آجی صاحب آماهنگ استاد هم اومده بود. دیگه استادای ما استاد هاشم صاحب هم اومده بود که از همه آلات موسیقی را می‌نواخت. یک شخصیتی بسیار بلند بود. دیگه استاد قاسم بود، استاد غلام حسین پدری استاد سرهنگ بود. بچه‌های استاد قاسم بود صاحب. دیگه نواسه استاد قاسم موسی قاسمی نام داشت. این مردم ها صاحب بسیار بودن. طبل نوازهای زیاد بود به کوچه. حالا ما زمان صاحب بچه‌هایش همیشه هست. از استاد این وقت بچه‌هایش همیشه هست. بعضی اقتدار لگه تن کویتا و تو جای دیگه باشن.
دیگه بسیارشان بچه‌هایشان نواسایشان اینجا هستن. فعلا دیگه همون نواسا و بچه ها مانده دیگه کس نمانده. نمانده نه. بخیر باشی. بسیار تشکر. خوش شدم. این چی است؟ سالن فاتح خانی است. فاتح خانه است. ایرا قماندان صاحب از پیسه خودی شخصی جور کرده به آدم ساخو بده. بعد چند سال میشه؟ این تقریبا یک 15 سال میشه جور شده. 15 سال. خب خداوند خیرشان بده که دعواتی وطن سم میگه. خدا خیر شما را بده. شما تشکر کرده. بسیار تشکر. ببخشید مزاحمت کردم. خواهش میکنم صاحب. ما کمتر نکنم. تشکر از اینکه وقتتان ندادید. بخیر باشید. کریما باش. بخیر باشید. لکه بریم چای تنجی پیش ما. قربان خدا. خواهش میکنم. قربانت. چیزی که خداوند هم میخوانه دیگه رسید دیگه. شما از اون مردمای خراباتی های اصلی استید. بله او شک ندارم. نماز نباشه. خب ما و شما میمانیم کوچه خرابات به یک گزارش ویژه که مشخص روی کوچه گزارش داشته باشیم. صحیح است؟ اما میخواهیم که ما و شما بریم به طرف خود کوچه شور بازار و چند کوچه دیگه که در اینجا است از چند بخشش میخواهیم بر شما گزارش داشته باشیم. بیشتر ما سر سالن فاتح خانی شهدای جهاد و مدرسه دینی اوناسیه. اینی سالن فاتح خانی بود که بیشتر سرش گپ زد. سلام علیکم. جور هستی؟ چرا تو بیشیمه گپ میزنی؟ خدا نکنه. چای خوردی؟ چای خوردم امیاله. چطور هستی؟ خوب هستم. چی کاروبار؟ پلنگوچ دریوری میکنم. خب این عده کجاست؟ این سندراشی. عده سال. عده خب این رو بروش خود در امسال اینجاست. از این عده چقدر وقت میشه در اینجا؟ این خود تقریبا یک 20 سال میشه. 18 سال. 20 سال 18 سال دینمی سرک شور بازار. سرک هستم شور بازار. پلنگوچ میچرم. عده کجا گفتی؟ عده سندراشی قلشمات خان. نه کجا میره باز موتر؟ این موتر قلشمات خان. علای اشمت خان. بله. طرف کارتینه است. نه دمی اوزیاش مربوط اوزیاش میشه. از روی نمیشه شدای صالحین. تو بگو طرف قلاچه دیگه. طرف هم قلاچه. بله. چی گپا سال کاروبارتان میشه یا نه؟ والا شکر. یا نمیشه؟ میشه والا. کلتان موتر داره؟ کلش این موتروانه است. یک رقم زار ضعیف کلگی گرفته است. والا بیادر موتروانه متخصص است. تیل چند انداخته؟ والا تیل بسیار قیمت شده. نمیمانه چیزی؟ نه والا چیز نمیمانه. چند تا سواری میبری فلان کوچه؟ 18 تا. 18 تا؟ بله. 18 تا یا 18 تا؟ 18 تا. 18 تا؟ 18 تا. خب تشکر بخیر باشین. این کراچی چیز است که است یعنی؟ کراچی وان است اینجا نان میخوره. به خاطر نان خوردن آمده. به خاطر نان آمد. بله. نان میخوره. و همین چیزا را جمع میکنن یا اینای کهنه را؟ اینای کهنه را. بخیر باشی تشکر. این منشی است؟ نه این منشی نیست. این موترش خراب است میگه تیلا کنه. حالا اگه موترش میگه تیلا کنه بیایم تیلا کنه موترش. موتر شما تیلا میکنیم شما جواب است اینجا نفر است. نه اگه میگی مقصد باز به قصر ما حساب کنه. نه خدا یار. زنده باشی. زنده باشی. بله بخیر. اشتیا میشته چی خدا کمتر نکنه. بخیر باشی. بیشتر سر در امثال هندوها صحبت کردیم. این ساختمان که میبینین این در امثال هندوها است. من نفهم اگر اون طرف سرک بریم همراه رفیقا کم گپ بزنیم که چطور همونجا یک دیره کردن ها؟ بیاییم که سرک تیر شیم. اینه در یک قسمت آدم که جور بخیر جان جور چی خوب یک سایه را گیر کردید؟ والا خوب جای است نمیشه دیگه یک از فهمیدی شیشتیم در نوبت. خب در نوبت چی؟ در نوبت رکشا. این رکشا از شماست؟ بله این رکشا از ما. ولی از یک طرف ریجه بیاین خیلی که سایه و هفته شد از یک طرف ودر فلان کوچا میگه سواری نیست از یک طرف رکشا.
والا اوجا بیلنبری زیاد است دیگه. دیگه امارات هم آمده اوجا اگمان بیلنبر ما کسایی که واسطه داره دیگه وا بیلنبری میکنن. ما این دلنبر هستیم سر از بام دیگه پیره میزنن از ما تا نمبر ما برسه. همی واسطه و یاد ای دوره دیگه نیست دیگه. نه همون کسایی که مثلا اون موجه که می باشن میرن گرده میزنن باز نوبت ما باز میرن هیچ اصلاح نشدن. حساب معلوم نیست. حساب معلوم نیست. ما دلنبر اوجا ورق هم میگیریم منشی هم داریم اون بازوره ورق میریم اوجا. اون منشی باید کار جور کنه. اوجا دیگه منشی هم هست در سنگ تراشی بازو از اوره و چیز ورق میبینه. بعد از باز ما رو اون روی میکنه به اون لنبر پر میشه میریم. خیر باشی. منشی شما کی است؟ منشی ما اونجا شتگی است که بیا که شما بریم اونجا پیشش. میای میشه. چقدر گل مردم هستن ولی هم یک سعی میکنیم. زنده باشین خودتون خوب هستین. قربانت جان. بیا نه بیادر. سلام علیک. چطور است؟ خوب هستی؟ دانه که جور است؟ بخیر باش. بخیر است. سلامت باش، شکر است. کمی نزدیک است تا چه تصویرات بیا کنم. خیر، بیا که بیا باز نداری بیا. تصویر مرا خراب گرفتی. نام چی است؟ نام شکیب است، جور هستی؟ شکیب جان گل. قربانت بیادر. خودت منشی همی رکشا هستی دیگه. بله یا منشی از چند دانه رکشا هستی جا؟ اینجا 85 دانه رکشا پیش ما روزانه از این میاد. سرک شور بازار کجا میره؟ از شور بازار الا شهدای صالحین است. یعنی از اینجا در رکشا این دوجه میرن؟ دیگه مسیرشون از شور بازار الا شهدای صالحین است. باز دیگه اگه در بستی خورد دیگه طرفای کارتینه و شاهشهید ارزان قیمت 40 ستون خوردک برشان میشه دیگه. مسیر کس شده است. بله واسه در بستی که خورد دیگه نور الان. در بستی اجازه هم نداریم خو یگان تا میرن. همو بیلنبرا نفرای لنبری نمیدن. یعنی که باز اگه از برای در بستی بری پس به نوبتت میسوزه؟ نه نوبت میسوزه. پیش ما همین نفر موجود بود. نوبتش هست نه نفری که نبود نوبت خلاص است. با خودت چقدر میتنی ها؟ والا فعلا کلگی دیگه در گفته یگان تا در سینه روان است. از 300 بالا کس نمیده. نه پیسه نان میدن نه پیسه او میدن. فعلا هم 300 است. باز از اینجا تا شودا در پس کرای؟ از شودا در پس کراش 5 نفر رکشاها میبره 2 تا پیش روی 3 تا پیشتر دیگه جای ما نمیشن. از دو طرف پیسه شن میشه؟ از دو طرف سر رو میشه برشون. پر نمیم از دو طرفه. گاهی 2 نفر 3 نفر خالی بسیاری وقت. از سو اگه پر بریم از سو خالی بریم. صبح از سو خالی میریم از سو پر میریم. حالا باز دمی رکشا بشینه او بدر به خاطر از اینکه شمال داره رقم شمالای یخ حالا طرفال از گرم از بسیار دمی زیر درختکا میشینیم. رکشا والا درشان میته واقعیت. بسیار هوا گرم شده. باز خوب است یا کم مصرف از یک سالن دست بر از یا میشه یک چیزه. آفرین تاکسی ها. والا خدا من میگم یعنی بیکاری را از بین ببره کار از یاد کنه و دیگه مردم اگه یک 4 قدم پیاده میره خیر یک 5 در پا بر رکشا هم شود از شما هم از پیاده روی خلاص شه دست به دست هم بتیم ان دست نمی بیکاری است که ما خودمون در رکشا اومدیم مگر ما رنگمال تعمیرات هستم تعمیرات یا کارش نیست این اومدیم نمی در پا رکشا رنگمال هم هست بله رنگمال هم هستیم پورتمونا و یارم خودمون رنگ میکنیم اینا اگر نه باز از اینکه در رنگمالی زیاد برات میمونه رنگمالی بله زیاد است اقتصاد مردم ضعیف است خانه را رنگ نمیتونه یک خودی رنگ روغنی 300 روپیه شده دیگه پس دیگه به قبول داره حالا اگه اون طرف نشه ایسو بیایی که به هزار در رکشا هم چیزی نشه دیگه بی حوصله میشه دیام موبلاین قیمت گاز قیمت کل چیز قیمت است توکل به خدا دیگه بیا خیر باشه بسیار تشکر راستی ابی در امسال حالا کس میایه نه دیگه فعلا خلاص است کلگی در امسال خو تغییر کرد دوجا رفتن فعلا کس نیست یک چوکیدار است و بس کس نیست نه خالی حادثه اخیر فکر میکنم کل چیز حادثه اخیر رو تغییرشان داد خو نه یا پیش از رفته بودن یک هم پای افغان بیسیم از بازمیجا هستم نگاهانش دیگه کس نیست در سفر است اون در امسال دیگه میباشن کجا است طرف چیز بله اون طرف است فامیلا هم هستن خودشون هم است دکانایشون هم در اینی بغل است بسیار تشکر قابلش نیست خوش باشه نمیجه براتون چیز تیار میکنیم خدا حافظ با امان خدا بیا یک جوز بخوری بیا خدا کم نکنه باز گزارش که تمام شد میایم بیا یک جوز بخوری گزارش تمام شد میایم یک جوز بخوری حالا بیا گزارش تمام شد به خاطر پس میایم همین تو کار رفتم پس میایم منتظرتان هستیم بخیر باشین خدا کم نکنه بسیار تشکر بسیار تشکر خب از یک طرف کار بار ضعیف از طرف دیگر رکشاها بینی رقم در قطار استاده هستند به خاطر از اینکه کسی پیدا شود در این مسیر بره کسایی که طرف شودا میره کسایی که یگان جای در بستی میره اما از طرف دیگه محبت و صداقت و کاکگیشانه که من میبینم در این سرک شور بازار این مردم واقعا که این مردم کاک هستن مردم دل کلان داره
یکی کاکه نمایشی است، یکی کسی که دلش کلان است و دیدین که چقدر محبت کرد. گفت که یک جوس نخوری هیچ امکان نداره. دیگه ما هم گفتیم که خیر، باز گزارش خلاص شد. مهم اگه کاروبارشان جور باشه باز میشه که ما میمانشان شاییم یک جوس بخوریم. خانه های سابقه و شوربازار، شاید که از این خانه ها خیلی وقت شود، شاید چه 100% دیگه از امون ساختارش معلوم میشه که خانه سابقه است. و جالبی که در پیش دکان ها که باز این قسم یگان نیال و درخت یگان چیزا را چی میگن میکارن که باز این میشانن که این تو کلان میشه، باز زیر کعو میزنن دیگه، باز شمال سردش به دکاندارا. طرف همی دکان بریم ببینیم که کی را پیدا میکنیم اینجا. سلام علیکم. سلام صاحب. شیال داری. صبحتان بخیر. جانک جور است. جانتان جور بخیر هستین. صد خوب است. خدا کنه روز خوش آغاز کرده باشین. خدا کمت نکنه. فامیل دوستا کلا. شکر صاحب، شکر حفیظ جان خان، شکر. الهی شکر که خوب است. الهی شکر که قدم رنجه کردین در دیار غربت ما آمدین صاحب. برای خدا این دیار شاهانه است. دیار غربت است، دیار سابقه شهر کونه است. چطور هستین صاحب؟ خدا کمت همکارای نکنه. تکنیکی، برادرها، برادرزادا همه که شکر خوب کلگی هستن. سلاما را به دست من روان کردن. گفتن شهر کونه که رفتی، همونجا سلام به کلگی برسون. ما به نوبه خود از طرف باشندگان اصلی کابل یک سلام گرم تقدیمتان میکنیم صاحب. خدا کنه که از گزند آفت بلاهای زمینی و آسمانی خداوند خودتان، همکارای تکنیکیتان، دوستایی که کتتان شیشته برخواست داره، خداوند در امان خود یک امروی دوستای یک دقیقه بشینیم خودت استاد نمونی اگه من نه خواهش میکنم. خب اردی ما یاد سایه باشیم یاد هفته. نمیشه یک صحیح است. نه صحیح است اینجا جای ما. الهی شکر که قدم رنجه کردی حفیظ جان خان دی دیار چی میگن صاحب شهر کونی قدیم کابل قدیم. والا امیگان وقت من یک سای شهر کونه را که میبینم جان امی دلم یک تکه از زمین مفته. والا او مزه سابق نمونده صاحب. بازار شور بازار سابق یا شیر بازار سابق، اصلی نام اصلی از این شیر بازار است، چون بازار کاکگی بود، بازار ادبیات بود، بازار گذشت بود، بازار مردانگی بود، بازار جوانمردی بود دیگه. حال چون می سرک که کلان شد و شور بازار قدیم بیران شد و دیگه حال یک کمکور کمی و کاستی خود پیدا کرده دیگه. او شور بازاره که در کل شهر میگشتین صاحب. ماه مبارک رمضان یه شوا تا به صبح دکانا واز می بود. حال او شور بازار نمانده صاحب. او لذت سابقه از کمکور کمی و کاستی پیدا کرده. امی مزه و لذت بخشای کونه شهر کابل چی میبره؟ چرا چی مشکل است که میرم گم میشه میبره؟ والا یک تعداد چون اهل دانش و اهل فهم و اینی مردما نیست این محل. او سابقایی که بودن صاحب، حالا اینی مسجدی که در مقابل خانه است، اینی مسجد به نام مدرسه هولیا نام داره. خانم اعلی حضرت امان الله خان تادا وزیر مانده که تقریبا 102 سال پیشتر دیگه. این منطقه یک وقت در دربار شاه‌ها یا در دربار پادشاه‌های وقت اینا راه داشتن که اونا خودشان یک گذشت و جوانمردی و یگان خصلت مردانگی بود. حال یک کمک ورده دیگه چی میگن صاحب، همونطور که زمان تغییر خورده، همونطور دولتان تغییر خورده، همونطور قیودات و بعضی چیزهای دیگه وضع شده، این مزر موا برده صاحب. پیشتر یک چیزی را گفتی، ما امی گرمی مرا یک ذره فکر ما یک طرف میبره یگان وقت خیر مرا میبخشند کسایی که گزارشای ما رو میبینن مراعات ما میکنن. پیشتر گفتی شور بازار نیست، شیر بازار است. بازار کاکگی، بازار ادبیات، بازار جوانمردی، بازار گذشت. بازار را نشان میداد صاحب که تمام جهانیان که می آمدن کابل قدیم ما سابق از قسمت انحصارات کابل، این یک برگ سبز توفه درویش. خدا کمتان نکنه. برگ سبز توفه درویش ببخشید دیگه. خواهش میکنم. زیاد تشکر. اینه دیگه اینجا هم نشان دادی دیگه که امیر رسم رواجشون در میمان نوازی، در شجاعت، در مردانگی مردم کابل طاق است. دیروز من پریروز در جریان یک گزارش یک نفر گفت که امی که رسیدم راستی بسیار محبت کرد. گفت الا گفت چای بیار ما میگه چی کردم؟ گفتم که نه بگو بیا پس بیا کال وقت نان است.
خنده کرد خوب گفتم کار یک کردین. شوخی کردم. خوب کار کردین. خوب خدا کار کمت کردین. نکنه. زنده باشین. راستی که والا نظر به اون عکسای سابق و مطالعه که من دارم در باره مردم اشاره کنه، راستی هم کمی شیر بازار بوده. شیر بازار بود. ما صاحب خود ما اسمم عبدالکریم است، بنده خدا، تخلصم صمدی است. دیگه پدر ما 58 سال در چرای یاجاقوب دکاندار بود، کسبکار بود، علبی سازی و نلدوانی میکرد. از مردمای سابقی که در شهر کابل زندگی کرده اونا ما را میشناسن. دیگه زادگاه اصلی ما اینمیجاست. دمی خانه ما سال 1345 که دمی پشت سرتان است. ما دمی خانه سال 1345 به دنیا آمدیم. هیچ مهاجرت نکردیم. وطن خود بسیار زیاد دوست دارم، مردم خود بسیار زیاد دوست دارم. تبعیض نژادی ندارم. کال فعلا بعضی کسا می تبعیض نژادی و یارا دامن میزنن، از این نامای اینهان استفاده میکنن. اصلا مردم کابل به اون شکل نبوده. از قسمت انحصارات که در دیوخانان است، از اونجا به بعدش یاد خودم میاد که زمینا بود. از قسمت نقلی سیاسنگ شاشهید به اون کلش زمینا بود. از قسمت بازار بینیسار به اون طرف کلش زمینا بود. شهر کابل یک شهر بسیار کوچک بود، شهر بسیار یک پرپیچی بود که بسیار پر از محبت، بسیار محبت ها، بسیار رمتو شگفتگی های خاص به خود داشتن. نام خدا چقدر پر هستی. والا دیگه هم که جای نرفتی، اگه میرفتی بیروی چیزها قاعده چیزا یادت دیت پرک میشد سه. بله بله. این خانه را دیدم، میخواد این خانه هم زیاد وقت شده باشه. پیشتر من سعی کردم گفتم شاید زیاد وقت شده باشه، ولی اینا حالا خودت بگو دیگه که چه خبر. تقریبا دیگه ما سال 1345 خودم به دنیا آمدیم. چون خانه سابقه بود. در سال 1365 این خانه را باز یک کمک ور دست داده میشه، چون که مخروبه شده بود. دست داده میشه چون امو یادگاری از پدر است، از مادر است، امو خاطرات از اونا در این خانه نهفته است. که ما هر کسی که ما را پیشنهاد میکنن که امریکا ببریمتون، کانادا ببریمتون، جرمنی ببریمتون، ما از هم از اینا از این چیزا سپری تیر شده گفتیم که زادگاه خود ما برای ما بهترین جای است. میگن با مو پشتو یک متل داریم، میگن هر چا تخپل وطن کشمیر ده. این وطن ما سی زادگاه ماست. ما یک توتا سنگ زیره، یک توتا کلاه زیره با بسیار دولت‌های دیگه تبادله نمیکنه. خدا کمت نکنه. حالا خود کار بار دوی دکانک از دیگه. ما دیگه قبلا وظیفت می میوان بانک بود. میوان بانک چون حالا خب نیست، وظیفه وی گپا نیست. این دکانه که برای بچه‌ها سابق یک متل داشتیم. ما مردم کابل میگفتیم دختر جوان در خانه نگاه کردن مشکل است. حال بچه جوان نگاه کردن مشکل است. یک مصروفیت برش جور کرده بتونیم. امی دولت مردای ما کالا آمدن، از اینا یک خواهش بسیار جدی داریم. ما مردم کابل، ما مردم باشنده اصلی کابل هستیم. بعضی کسایی که ما را در تصویر یا از طریق جراید یا از طریق امی نشرات شما ما را نگاه میکنن، اضافه‌تر مردم ما را میشناسه. چون ما خواهش اصلی مامی است که با مقدار کمکایی که میکنن کوشش کنن که می کشور خود ما را به پای خودشان استاد بکنن. همه زمین کمکایی که اگر از کشورهای غربی است یا از هر کشوری که برای اینا کمک میشن کوشش کنن که فابریکات ما را پس دوباره مجددا عیار بسازن که امی طبقه مردم را کال فعلا این کراچی ها را یک زمینه کار برای مردم مساعد ساختن یا این کراچی کار غرفه کار جور کردن. امینا را که یگان فابریکات که ما قبلا فابریکه نساجی بگرامی داشتیم، فابریکه جنگلک داشتیم، فابریکه پشمینه بافی داشتیم، فابریکه شرکت سمون داشتیم، فابریکه شرکت خست افغانستان داشتیم که دوای زود کل جهان نام داشت. اینی فابریکه ها را حداقل اینا بخوان ای مجدد کنن، ماشینالات جدید بیارن، همین مردم ما را مصروف کار شود. تنها در یک فابریکه نساجی بگرامی تقریبا 3 شفت کار داشت. اینقدر مردم در نمو فابریکه نساجی هم معاش خود میگرفتن. همین ازدحام هم از شهر کم میشد، همین مردم هم به یک سرنوشت میرسیدن. حالا اضافه‌تر مردم از دست بیکاری داد میزنن، فریاد میزنن. تماما دفترهای ملل متحد و یا جهانیان دمی هستند که 85% یا 90% مردم زیر فقر است. وقتی که از خود مردم افغانستان استفاده نشه، تا چی وقت کاسه گدایی به دست ما باشه و مردم به خیرات ما توجه کنند؟ بان کم نکنن. چقدر گپای نیک گفتی، چقدر گپای نیک گفتی. یک شاعر گفته صاحب، میگن گنجیم با ویرانه خریدار نداریم. افغانستان خودش یک گنج است. گنجیم با ویرانه خریدار نداریم، یعنی در ویرانه خریدار نداریم. رنجیم در این دنیای دون یار نداریم. دنیای دون کلان میگن. رنجیم در این دنیای دون یار نداریم. با خوب و بد خلق جهان کار نداریم. از ناداری و بیچارگی و تنگدستی خیش آر نداریم. ما دیوانگان در بین خود هوشیار نداریم. کاری به کار هوشیاران غدار نداریم. ارتداد هوشیاری که آمدن صاحب و به نفع شخصی خود به کارکردهای خود اونا پیش بردن. به این جامعه، به این طفل از این جامعه، به این سیاست از این جامعه، به این مردم از این جامعه کسی تو دلسوز
کسی ایتو دلسوز نبوده که دلسوز داشته باشه و به این خاک و به این مردم یک مصدر خدمت واقعی تو قرار گرفته باشه که این مردم از این مشکلات و از این بحران فعلی که آمده در دامنگیر افغانستان، حفیظ جان خان اینا را خداوند خلاص بکنه. شما را خداوند از گزند دنیایی شما را در امان خود نگاه داشته باشه. امرای همکارکایتان شکر که به دیار غربت ما، به دیار غریبی ما، به دیار کابل جان سابق ما یک روز رقم نمیشه دیگه. یک شوروا جور کو که بیایم ازار کرد سمسایی بشینیم قصه کنیم دیگه. به اون خاطر ازار کرد باز صحیح خدمتگارتان هستیم سید، خدمتگار هستیم. فقط شما قدم رنجه کنین، ما فقط در خدمت هستیم. حفیظ جان خان وقت تک زیاد نمیگیریم به خاطر کوتاه گرفتم که خودت هم دکان داری، مشتری‌ها میاد که باز مشتری‌ها یک رقم نگویه که کسی نیست. نه والا مشتری‌ها را خب باز یک کمک وره چی میگن سید؟ کلش دیگه شناسا هستن. ما اصلا همو چی میگن؟ امی وقت گذرانی است از ما دیگه فعلا 56 سال عمر ما تیر شد. تمامش یک کسی که در افغانستان حفیظ جان سن خود چند باشه؟ والله 30 ساله میشه. 30 ساله میشی. از امروز من سالگرد تبریک میگم. بدون تحفه مگه از خیر است میگن برگ سب تحفه درویش. تحفه آوردی پیش. تحفه براتون میتیم خیر است. اما در 30 سال که عمره که خودت تیر شده تو از این نعمتایی که در دنیا یا در کابل جان ما بود یا در افغانستان ما بود از اونا تو شیرینی عید نچشیدی. 30 روز جشن بود. اشار که شار چراغان بود. کسی با کسی قرضدار نبود، کسی با کسی کاردار نبود. میگشتی کسی نمیگفتید که کجا میری. این تو یک کابل زیبایی بود. آل صاحب می از داوزه که صاحب با بالا بیاین اول خانه صاحب یک کمک ور پیشانیش ترش میشه صاحب که کجا هستین صاحب. در اشاره که هیچ پرسان نیست صاحب شما کجا هستین. شما چرا وقتر نمین؟ شما نه خوشی‌های از این ملت دیدین، نه کدام سیل، نه کدام تفریحگاه، نه کدام پارک، نه کدام گردش، نه کدام سیاحت. برای شما هیچ چیز نیست. اگر نه در کابل ما شما قبلا همین توریستای خارجی می آمد، جاهای ما شما داریم که در کل کره زمین نیست. و افغانستان بام دنیاست. نظر به اقلیم و نظر به آب و هوا و نظر به همون چیز جغرافیاییش که ما میگیم بام دنیاست. کوه هندوکش مربوط به افغانستان است. مرمیالا برده بودی اون توی رقم اما توی رقم والا اون سچت زده میرفتیم که چی وقت داریم. بیا خیر قربانتان صاحب خوش باشید. بسیار زیاد خوش شدم. همچنان میبینیم. همچنان با مان خدا. روز خوش. خدا کمت نکنه. با عزت باشید. های های چقدر گپای نیک گفتن، چقدر گپای خوب گفتن از صمیمیت ها، از محبت های سابق، از دوست داشتن های سابق. با من جالبی بود که گفتم 30 سال عمرت گفته هیچ از شیرینی های از اشار کابل گفت نچشیدی، بخصوص از اشار کنه. یعنی که در این عمر دیگه ما هیچ چیز ندیدیم ها؟ خب یا خیر هرچی که در قسمت ما بوده به هر حالتش شکرگزار هستیم. دارالعلوم قاسمیه شوربازار در این قسمت است. بیشترم در قسمت سابقه از این اوکاکای ما گپ زدن گفتن که چی گونه اینجا می آمد. کل گپا را گفت به دلیل از که من زیاد سرش گپ نمیزنم که تکراری نشه گپای من. باز میگن که سر گپای که دیگرها میزنن تو دیگه گپ نزن، ما فهمیدیم که چی گپ بود. یگام باز میگن که زیاد گپ میزنیم با این خاطر. خب بیاییم که کم پیشتر بریم. اینجا یک مسجد است دمی سرک شوربازار و این مسجد هم میگن بسیار سابقه است. از دروازهش که معلوم میشه که بسیار سابقه باشه. مسجد شریف جامع مولا محمود. امرای همی کاکای بایسکلساز کمی گپ نزنیم. اگر سر ما قار نشه جریان کارش هم است، وقت کارش هم است. یک سلام میتونم اگر پیشانیگه کش باز بود یک دو کلمه دارم آوردم این مسجد میپرسم از پیش. کاکا سلام علیکم. خوب هستی کاکا؟ جانک جور است؟ خدا نکنه که حالا قار نشی سرم. جانک جور است؟ این باز نگویی که ما خبرت نمیگیریم. کاکای بسیار خسته است میگم. یک دو کلمه گپ میزنیم. خیره بان که کار خدا کنه وقت کار است.
کاکای گل خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر باشی. بخیر باشی. چقدر وقت از اینجا هستی؟ کاکاش اینجا میشه بسیم یک 52 سال. 52 سال. نام خدا 22 سال از اون رو ما میکرد از یاد. 75 ساله هستم خودم. 75 سال عمر. خدا عمرت از یاد کنه. یا بی کل مملکت و با شما را خدا عمرت زیاد کنه. خدا کمت نکنه. همین 52 سال بایسکل سازی کردی. ما نمیگه تولد شدم نمی شور بازار نمیگه کلام شدیم. اصل بودت از این شور بازار؟ زمین شور بازار هست. شاید وقتای سرک هیچ دیگه سرکای نبود، حالا سرکای خیب شده و سرکای خامه بود. کلش گادی یکی قیدده میامد بند شد. از دوست گادی میامد، از دوست گادی میامد میگو پس تو مغازه تا کاکا. بازی تیر میشد و دیگه ایش میامد. آی والله، ای دست دوران گادی هاستی دیگه. اینجا گادی ها بود، این سرک تخت پلو، گادی خامه بود، اسبا بود. این سرک خامه بود. این حالا کسی این قیب شده و دیگه مخلوق دیگه زیاد شده رفت نام خدا. حالا خوب است یا هو خوب بود از لحاظ نظام حکومت نمیگم که نگوین که حالا باز گپ ما را دیگه طرف نبرن، ما به اون موضوعات هیچ اصلا کار نداریم. از لحاظ بودن مردم، از لحاظ محبت منطقه یا حالا خوب است یا هو خوب بود؟ والا بدل سابق هم خوب بود. حالا این مردم خوب مردم از خطاقاتش مردم های منافق که میای بدل یک دب میدونه شهر رو بیرو بکنه. کلش مسلمان از برادر ما شماست. طالبشم، مدرشم، مولویشم، عاملشم. کل ما شما یک برادر هستیم خوشی که افغانستان وزش در منافقی و شیطانی شونه که برگه خدا هدایت کنه کلگیره. شاید یک وقت بچه بودی در این منطقه؟ خود بخی خود چوچگر همیشه تولد شدیم کلان شدیم. اصلی بود همینجا از دیگه. اصلی شیر بازار میگن، این شور بازار نه؟ شور بازار، یعنی شور بازار هست. میگن شیر بازار بود. نه شور بازار، این دروغ میگن. شطه بود بازی مردم شور بازار یاد میشه. بخیر باشه قربانت. والله این نان را که تو پیدا میکنی این بسیار بسیار مزه میده. از اوله قفت است. چی کنیم بسیج غریبی نکنیم، نان با خوش بارده حرام باشید. امی خوب است که آدم نان حلال پیدا میکنه. نه کمش کار اومد، از جان تزار بخار دخار میبره. ما تا بال 75 ساله شدیم یک اسپرین باید دکتر را نکردیم. از چی کردیم کار کردیم و نان خوردیم. کار کردیم و نان. بس خلاص. بخیر باشه قربانت. راستی از امی مسجد مولا محمود چقدر وقت شد؟ از این مسجد مولا محمود خب میشه یکم 300 سال 300 سال 300 سال. این تقریبا ما 75 ساله شدیم اینجا شوکی ها بود دیگه بود مسجد جو ترار بود. یعنی یکم 100 سال حکومت کردیم. حالی مسجد فعال است؟ بخی فعال است. روزای جمعه هر وقت 24 ساعت فعال است. مولا داره. مولا است. مولایش است از بدخشان خوب بچه است دیگه نماز میشه مردم. بخیر باش. صاحب نواسه و کواسه هم شده باشی؟ شکر خدا. چند تا حساب کردی؟ یک 4 تا دختر 3 تا بچه است. اونم ما بودن. حال دی 52 سال از این بایسکل سازی چیزی پیدا کردی؟ پیدا میکنیم میخوریم، پیدا میکنیم میخوریم. دیگه اون تو سرجافگی نداره. 3 وقت لق لق کرده همیشه شد صبح نون پیدا کردم میگم شکر سباز باز خدا میده. باز سبا خدا میده. خدا کمت نکنه. چای میخوری؟ با عزت سلام. والله دستایت از بوسیدن است که کار میکنی در این سن سال. مقصد خدا بخیر باشی. چی آورده؟ نون از خونه میادم اینجا میخورم. نان آورده؟ میخوری بیا بیشی. خدا کم نوش نه دیگه نان خودت از دیگه مکن. میخوری خب بیا بیشی. این نواسط است. بیشی تا قدیم و نون بخور. چطور هستی خوارک؟ جانک چطور است؟ شکر. خوارک گلم برای بابای خود نان آورده ها؟ روز نان میاری؟ چی آوردی؟ کدو را مغزیات خوش آمدارم. بیا بخوری. نه دیگه حالا خوب کم آوردی دیگه. کاش که میفهمیدم که کاکا را میگفتم که برای زیاد دیگه هم یاره از خوره. تنها هم کدو را پخته کرده بودی؟ دیگه چیز پخته نکرده؟ نه خودت خوش داری کدو؟ زیاد چی را خوش داری؟ لوبیا را یا برنج؟ لوبیا و برنج هر دیشه. مکتب ها میری؟ آفرین درسکای تا بخوانی. تشکر. بخیر باش قربانت. با عزت باش. با عزت باش. خدا نگهدار. خدا نگهدار. در این مسیر یک خانه بود، یک بلند منزل بود که یک قسمت از فیلم ها در همینجا ریکارد شده بود یا فیلم ها بگویم فیلم ثبت شده بود. اما من فعلا یادم رفته که
کدام قسمت است؟ همینجا هست نیست. سلام بخیر هستید؟ صحتتان خوب است؟ بخیر هستید؟ باش که من از این کاکا پرسان کنم. کاکا سلام علیک. چطور هستی؟ شکر کجور است؟ بخیر هستی؟ شکر خدا. این اینجاست هم یک قسمت جای است که فیلم دکند زوی فکر میکنم یک قسمتش همیشه ثبت شده بود. او جیلانی که ثبت کرده بود. از این فیلم ها یک قسمتش از این فیلم دکند زوی همیشه فکر میکنم. در امسال که در امسال. همیشه میگن اتاق کرا میگیرن دمی قسمتشه. اتاق کرایی خیلی دینی میجستن. همیشه دم فیلم گرفته. شاید همونجا باشه همینجا در سرای. ممنون و مقصودی یکی از ستاره های سینمای افغانستان، استاد بزرگوار، کسی که صحبت میکنه بسیار شیرین صحبت میکنه. شاید خود بشناسیش. این بچه فیلم دکند زوی هم میشناسی؟ من خیلی علاقه در تلویزیون ندارم، در روزگار کم هستیم. کلم آدمی روزگار غرق هستیم. لی بازی هست که یک راه آید داره. مگه ما که در صبح موزه میخونیم میم در نمیده تا آیلای خفتن نمیده استیم نگه مخلر کارک بارت میشه؟ شکر یک روز تیر میشه پیسی یک پنتونان اگه یافت شد از آخانه میشه. از همین شور بازار است؟ از همین منطقه هستیم فعلا. چطور هم از این منطقه تا؟ خوبه از این منطقه. شکر که صحتمند است. جور باشین را کمت نکنه. آرام باش. قربانت. بخیر باش. بسیار تشکر. خب باش که من پیشتر گفتم اینجا خوال سرای موتراست. شاید کسایی که طرف شور بازار میه باز موترای خدا اینجا استاد میکنن. تصویرایش بر شما می داشته باشیم. چی حال داری بیادر؟ قراریست؟ خیر بخیر هستی؟ خوب چه خوب یک جای شیشتی؟ خوب خواست استو کنیم دیگه. سایه را گیر کنیم. سایه را گیر کنیم سایه. بخیر باشی. خب اینجا جای ما سایز گپ بزنیم. بیا که میگم این خانه تصویرش بیا این قسمت باشیم. اینجا یک تصویر پشت سر از اینمی اولی دیگه بگویم. از امی چقدر وقت میشه از امی؟ 2.5 سال شبه. مثل این مسجد مولا محمود داره؟ ماشین 2.5 سال ها؟ امکان داره. خودت چقدر وقت از اینجا هستی؟ خود ما تقریبا 60 چند سال شد که می‌دستیم. 60 چند سال در اینمی اولی؟ نه پیش از پدرم بود. 84 سال پدرم بود. اصل از شور بازار است؟ بله شور بازاری است دیگه. ما شور بازار کاکا یا نیست؟ نه است. بخیر باشی. این خیمه راست گفتیم. این حال از خودتان پرسان میکنم هم یک قسمت فیلم شادگال یا دکند زوی در این اینجا ثبت شده. بله دمی ثبت شده. دم گروپی که پف میکردن دمی اتاق دمیجا بدن. هم گروپی که پف میکنه نمیشه اول. نمیشه. هرچی پف میکنه نمیشه. باز کتی پتی خود میزنه. کتی پتی خود که میزنش گروپ مایده میشه میگه چی کردی گلش کردی میگه بله. ای که سر و فیلم اگه گپ بزنیم سر داستان یاش بسیار مردمای بزرگوار بودن همراه مقصودی صاحب که در اون وقت کار کردن. چی وقت بود در چی شرایط فیلم ساختن ها؟ بس بهترین وقت بود. سر وقت خوب بود. گپ های شهر کنه کابل ها؟ کل چی؟ بخیر باشید. این به تکت موتراست که استاد میکنن حالا؟ بله تکت موتراست استاد میکنن. این جایداد از خود شماست؟ بله شخصی پدریسته بله. خیر باشید. باز این مسابقه هم خانه بود؟ نه همون تو سرای بود. از همون سابق از همون سابق سرای بود. سابق که سرای صحیح شد دیگه. کدام؟ سابق که بود تجارت خانه بود. یعنی سابقا که بود موتر و چیز نبود. هم پدرای ما قصه میکردن. قافله بود. قافله باشی بود. کاروانها بود. قرانای افغانی اروپایی مشهدی خشتای طلایی قدر می آمد میگه داخل قپان بود. در قپان طول میشد کلش. یا در قپان طول میشد. باز پسانا میگن که سرای شاهزاده شد. باز سرای شاهزاده. در قپان طول میشد؟ در قپان. قپان چی؟ این قپان ترازویی که چوب طول میکنن. سابق او را قپان میگفتن. او را قپان میگفتن در قپان طول میشد. یعنی اروپایی مشهدی قرانای افغانی قدر خلطه میگم میامد. خلطه که میمون در طول میشد. در طول تجارت تسلیم میشد. تسلیم بعد از که میگم سرای شاهزاده اونجا کشید. باز تجارت اینجا کل اینجا رفت. خیر ببینید یعنی از اون وقتی همه قسم بود این چطور که باز تاب آورده ای دستکا و چوبا و
کلش که از فولاد بدتر هستن یا فهمیدی که چوبای زه کلف چوبای درچه اصل وطن ماست. یا اونو قسمت یک کمک تو چی شده اونو قسمت. اون خانه تا که میبینیم اونم مرخم است. یه چپه نمیشه. یه چپه نمیشه زلزله چه چپه نمیشه. یک کدام گپ و دو دیگه پا نداشته باشه چی یکم دم و دعا. از امکان داره مردای قدیم دوست داره دیگه. امکان داره. مردای قدیم دوست داره. دوست مردای قدیم خدا دیگه. خوشحال باشی و خیر باشی. یک چند تصویر از اینجا ببینین که بسیار سرای مقبول، اتاقای مقبول داره. از چهار طرفش و از این اتاق هم تصویر ببینین که یک قسمت که گروپ گل میکنه مقصودی صاحب در فیلم در کندوزی اونها را تصویرش ببینین باز از سرای مبرای. بسیار تشکر. تشکر از اینکه تا پایان گزارش ویژه امروز ما از منطقه شوربازار بودیم. چند بخشش بر شما با تصویر کشیدیم کوتاه. البته وقت گزارش ما قدر زیاد نیست که تمام سرک تا پیش باغ قاضی بر شما با تصویر میکشیدیم، اما باشه برای یک گزارش دیگه کلش اگر یک روز به تصویر بکشم باز دیگه مناطق نمیشه، نه دیگهش باشه برای دیگر روز. خدا کنه که این گزارش ما را به عنوان گزارش قبول کرده باشید. چند لحظه قبل تصویرها را خود دیدیم، خاطرات فیلم شادگل یا دکندزوی تازه شد. اتاقی که گروپ گل میکردن حال کمک دست دادنش از صدره کردنش یعنی با سازیش کردن، اما خاطرات ما تازه شد. در جریانی که شما تصویر میدیدین ما هم بعض جاها را دیدم، واقعا من چرت فکر رفته بودم. اونجا یک انواری بود حتما تصویرش شما دیدین و الماری را دقیق شاید حتما در فیلم بس پیدایش میکنین. اگر دوست داشتین که ببینین این فیلم همون قسمتش. تا فردا بازم در یک بخش دیگه کابل بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما شما، از دعایتان ما را فراموش نکنید. خدا حافظ.